مرغک تخمنان بغلی خود رایی بابا پانزن شکران یو بیزن شیری کوچه اقدام کارونه بیارن سرشه یعنی بزنم خیلی بلندی بود بعدش دنشی با ماشین کته بشید کام عدد هست کارنا را بیا بابا بیا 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 تمام زم کنم علی یواش اول این واسون از کنی بسی چنه نسین اگه نسین کنه نه اون کنه بابا دام شهید کرده چرا هم پاس چرا دادی رفت داخل خاله بابا نشین نشین دام یه دوری یه زینه‌ای باز زفتش کنسی باشه مرتبی؟ ها مرتبی الی چی دام میشم نه؟ دام مرتبی واسه چی نفسی بیجو پویه؟ ها بیا بابا بیا زدم پشت درام با استاد جمعت هم بیا بابا بیا دست همون جدی؟ چی؟ دادا امت چه؟ تیمون؟ باش طبعا لباسن از کنم الان بریم داخل بابا ایتون ده باید جمعت ایدون ایرو هر وقت که اومی بشورون لباس ده از کنم باشه؟ ای که همون سیختن ننش مسیده بابا مال کارن مالتنه؟ خب باش سی خود آد زمشید اومد تا نمید چشوار بیا برین تامون این مرغک تخمنان بغلی خود رایی بابا چیزی جپور خواهی رام پاد
نه نیره کامل سفاره از که الان اولی بیو کار نه آره بیو با تیر استان برام نه تخمه آه بابا سر او شانتمون چی خب چه خبری رو؟ یه مال خمونه ولی یه بومیه هیچ مارس ناره یه چیش نه واسه یه چیش رفت سرش چی کردی رو پسر آه بقیش هم بیاره سگه یه نه بستا مرغ زدم اینم گذاشتی یکی اره دوتا خب بابا شیرو بیا اینا هم توق نام بس بتا برم شو بنا بابا بیا Возьма, иди ходит. ها بابا اینجا خواب بخنوش ها تازه غذا نخورد میشه لقطه میشه خوری توپویی بابا جپویه؟ مرد تو خوابتون منش داخلش بابا تاش یخ نه اینه یخ نه تخم بومی بیا بریم بابا اذیتشون نکن بیا بریم آن دون داره؟ دون هم داره بابا بیا بریم تو ما بخیرم اون آز کن سباق بابا لیتی سبزیل میخرن کلای سبزیل میخرن بابا مرا بابا بده بابا خانه بابا این سبزی هم کاملا نمیشه الا مرغال خشم نخرم ما خشم لایک فکر ریونه لی چه بزرگ جو بیان اوی خی بابا اون رو بنگی اون نخور بیو استخ بیو فهمیه خیلی تو بیو بیا یعنی قسمت نیبره کارن زانه جرفته 10 دقیقه هایی رو یا بینی زایده یه اشغالت این بینه اصابه خیلی اشغالت کارمون امروز خوناده حالا این تنها خوناده چی کارش اصلا کلا ایران واقعا این سنه نیستن مردم یعنی موقعی که زاین خالی کنن قشنگ تمیز چی کنن تعویض شدن بعد ایران
اون دست شد ندستم که تا فعلا اون عوض کنم. حاطم اینا هم دنبال یه جای گشتن که برن ازاره کنن، ولی احتمالاً بیان میرو. حالا تا ببینیم چی. شدن خوار رو بکنم. سیمیه سعی کنم هی بدمش به آشنا کنم و لاغل جو بیایی رو بود بیایی رو بهتره تا بشه غریبی تا خیلی چیز زمان آشقار باید که به چه داره. یعنی یه وسیله رختن اصلا آن تازی این بالاش رو مارد درختن اصلا رو اون هم تو بنا دارم.
میشه تا یه روزی جمعه خیلی رسیدلش اینه نخرن بشیگان رایگان سی خود فقط آشغالل من با بوش یه تا بوش من مثلا این چه مثلا شاشی من یا جزایله نه خدا میدونه چنه فقط شاش نی پستاش هم بستنی بود برو بر حال بگایم اینه چنه هم دیگه برو چنی نه یه دادی خوش خالی یه برو اوه یه چی بیرون یه خمه یه آشقان یه مرغده در میخوای یه برو حتی یه کارگرش بیا هر رو 20 تا استونو ملا پژمان گی میکنه اینو دردی کفشه رو در میخوره یه برو یه در میخوره دردی خیلی یه همه دردی خیلی آقا پژمان های خورده کمه چی کنه دستش جانه آسته باشه شوقی کنم پژمان همیشه کمه چی کنه دردی خیلی به غیر از یو ایستا همش او خرده اونه نمیخوام شیر منان بقید تو که یه غزر میشه هیزمالم مال خالم زانم بیه لایای ورشو یه شیری ما نمیبینیم شکرو نشویی یه طرف در میخواه سی طرف نان بقدر اوضاعش خرابه آن سیلش کنیم ترسیم ایلی آشغال بخونه خدا بزنه که این سنگ بزرگی نامنش با یکی دو اینو پسونم مخصوص اوین آنها ده نیتنه بورش کنم صابی سنو یاران سشو ایه میگردم و توصیه مشترکین ها گرن یه چی بذار داخلش تا بیان سرش زیمش ان راستی کن مرقدی ران سرش باید دست تایده بزنم
فعلا دم شنو بندم تا رو برنامه باشه. بخواستین شانس دیگه تخنین انده کار تو تموم. یه شو 20 بیایم بقیهش انجام میدم، یعنی خواهم ایرن زوری تمیز کنم که خواهم لذت برم. با پژمان سال درست یه خانواده پژمانن ولی که اوضاع مالشون خرابیه. اینا چند سال پیش کلان داخل روستا زندگی کردن. یه زنگی مو طایفه شو هست یا یکی بینشو کشته ببید یا اینه کلان آوارو بیان. الان داخل همون روستایی که خونه قبلا فکر کنم نشون تو دان، حالا نونم دقیقا یاد میانه روستایی که پدر بزرگیمه کلان ما همین پژمانینا خانواده‌شو کلان ما داخل یه روستا زندگی کردیم. ما نزدیک 5 سال داریم. ما 20 سال پیش آوارو بیمونیم، اینا یه فکر کنم 8 سال 9 سال، یعنی یه نفر بینشو کشته و بی اومد. ما هم میتونه آوارو بیم، ما هم یه درگیری و اصلا کلا ما زنگ هم نبینیم، ولی چون اون موقع فرهنگ درستی نبی ما نترسیم بسیم. مثلا اون نفری که کشته و بی یه طایفه دیوی و یه قوم دیوی ما هم درگیر شو بیم، مزبور رو بیم ول کنیم بیم، در صورتی که ما اصلا هیچ کمون نه خم نه بوم نه خوناده ما خب بچه صاحب میکنن همه بچه بریم با من اصلا سر کار بیم، یعنی حتی من روستا هم نبی که زنجو بیبی، ولی دی قومیتی حالا برداشته و ولی قبلا خیلی افتضاح بود. یعنی ما مزبور بیم تمام هونه زندگیمون کلن ول کردیم و گوسندرمونه گا داشتیم، گوسند داشتیم، زمین شارزی داشتیم، همه نول کردیم و خوناده پیر، ولی ما چون 20 سال میم یه خورده زندگیمونه مثلا بسیم سر روال اینه تازه آوارو بیان. چند ساله آوارو بیان سیمی خیلی سخته واقعا، یعنی کسی که یهو خونش از زندگی شک کلن ول کنه بره واقعا سخت. تازه که بهتره که نه در توانم بود که من شکنم، بالاخره خیلی عمه و دوستانم زن خیلی مهربونی. عمم خیلی مهربونه، حیف که دستم خالیه، یعنی اگر واقعا پیل داشتمه کمشی کردم. واقعا خیلی سخته، یعنی خونه تا زندگی تا یه باره ول کنی بیای بدون هیچ چیزی، یعنی یه چیزی تو بگم شاید مثلا ناخوشایند بشه آب تو بیا شاید نوا بگم، ولی مثلا چیزی چیزی خون تعریف کرده الان مثلا چند بی فکر کنم دوره الان 20 سال من الان 30 سال دوره مثلا 8 9 سالم بگو دست مثلا یه گاو ما داشتیم موقعی که ما ده مثلا ول کردیم منطقه اون مزبور رو بیم فرار کردیم اومین با تیر با تفنگ گان زیرن، یعنی گان کشتن. مثلا فکر گاو مثلا یه حیوان بی زبونی مثلا چه دلیلی داشت مثلا گانه بزنی دری حدی، بخاطر همین مادرم بچه عیالش برداشت، هر کسی که مثلا باشی برداشت و فرار کرد و رای پیاده و کو فرار کرد رومانیو. یه هم سیاه، یعنی خواستم تو بگم زمان قدیم 20 سال 25 سال پیش اوضاع واقعا روستایل بد، یعنی زرل قومیتی طایفه ایتیال خیلی افتضاح بود. الان خیلی مردم پیشرفت کردن دیگه،
خیلی بست و دهوا اصلا دیگه به زود ناره، بو هم خیلی خیلی کمه، قد دادگاه سی پاسگاه سخته بویه. یعنی اگه سیدی یه نفرزایی باید 2 سال بره زندان، یعنی اینقدر سخت گیر و بینه من کلن ایران نه حالا چیش منطقه شاد چی شده شاد ستوریه. یعنی مثلا من از ثابت کنم مثلا پژمان اگه ثابت کنم که میه سیدی زیرمش خیلی جریمه داره، حتی نتونم رضایت هم بسنون بابرم زندان، یعنی ایتسن اینقدر سختی رو بینه. پژمان لباسه کثیفه، اوضاع خراب. باید زنبی کردی چی نکردی؟ سکنیم دیشوری شما بشون شون ما دهنه سریست قشتی نیاریم؟ امشو فرانسه بازی داره، یعنی من خوام پیش بینی کنم که فرانسه قهرمان با یکی تیم میخواد پرتغال بره. رونالدو میخواد. خب چون سال آخر شد یه شانسی نا آدار سرسخت رونالدو هم پژمان. Assim, dele gosta na Tigre Shuri. روزی چیه تمیز چیه که تمیز واسا خیلی خوبه. آقا پژمان بخور با یه پیرن آدیداس یه خاله واصله بشوره، خیلی بچه خوبیه. چون این رتون عیستشان خدای لباسه منه خدا چه کنین ده خرزا باید کمک کنین. انشالله وزم خوبه اتوماتیکی سونیم دقیقه هیدنی خبره دومه بی بالا یه 2 سال ده فقط نانوسیت یکی سیاهی بود استهوابی. پژمان همه نیسته نگاه پژمان بفرست درس بخونه. خیلی بیچه درس بخونه چی پیدیده خونه آدم خودت درس هم که نخونی الان اصلا سواد نوری قشنگ هم بنویسی خودت هم دونی ها یا نه؟ یعنی خیلی پیام بنویسی اما 3 ساعت اصلا وقتی خندم اقدر سرت پرتی نویسی یعنی باید پیل داری؟ ها تا کی؟ تا هر موقع چی بود آخ از این کار دیمونه اگه بیا برا مرسه لطفا خالم را مرسه مثلا که شاپی داریم که اصلا فیلم ندین هرچی رو گل خانم و مرسه گیری بس خزالت کشید نداریش مدرسه ایران یه خورده تازه زدیدن هی پیله چی بون خب ما خیلی میگم من یه خورده دیدم ده توانم
ولی خب تیگی میخوام پول در بیارم، پول. نه باز رو کارم بانم. Ağzı çizek, ağzı çizdi fakat filmiydi. Se tane tey bendiş. Como negam pedi. Mas não estão associados. Ama تدخل فقط چه درس نخونی. من نداشتم درس بخونم. عشان ما دکتری بیرون. نه درس بخونم. رونالدو برا رونالدو خواهم فقط بفهمم چقدر داریم یک آردوی خفن میخواد بزنه. پیران الهلال قشنگ حواست بود. Así, despejamos aí na base que vamos lá pro jogo aí. Mentira. Já vai assistir da rocha. از وقتی ادامش بسه قشنگ سوسیه باید که یه خردنش بسنده خیلی اذیتی بود، یعنی
دلش خواهی بود دوباره یا تیموی دویی میخوام از دوباره هی مظلوم بون شاپست دوری میشه. واقعا دلیلی که ما خیلی راحت الان نه شاید بعض دال مثل شهر بزرگ کمی کشور خون مثل تهران، شیراز، اصفهان فرق داره. خیلی راحت طلاقی سنن فلان حساب مثلا روسری نیکنن نساشو فقط یه شالی بون دور گردن شد که ایخ مثلا کسی جیرش رو دام معمولتی بچشن بالای سرشو، یعنی همه چیشو فرق داره با این منطقه ما. طلاق سیشو راحت خیلی راحت طلاقی سنن میان بعد دوست دختر دوست پسری دارن برخلاف مثلا این قومی ما که می منطقه این اصلا سین چیزی زود ناره بیای تری روسی کنی یا هم نیتایی باید چیده بوی اینه ظلم یعنی داره نه که نداشته بون هی سری خب خیلی کم نفرا سعی کنن رابطه سالم داشتن روسی کنن رابطه داشتن حالا کم و اشرف طلاق نیستونیم چون خیلی واقعا مخم الان اشرف نونم خم سیم سخته که بچه نبینم مثلا یاته دویشو بون فقط یاته میگون درست قانون حق ایده بالاخره ما ترین هی بریم همه ببینیم بیم ولی سخته آره اذیتی بود بچه اذیتی بود ولی با این شرایطی که پیشی رفت یعنی واقعا دیگه به نظر خون که با این نمونده زوزی که زلابون هر چه برای پی زنده خوش نظر بهترین گزینه همیه بود بالاخره بسیارم به چاره نه مظلوم باش کنار دارم من دیواره تمیز کنم صبح میخوام برم یه دونه از این که وقت فنی کنن دورشو بزنم ما از یه تیوی یه دونه رختاویز سونا یعنی میشم داخل بالکن یا بالکن اون طرفی یا همین جای چیشینی استایل اون طرفه طرف این لباسان راحت فنی کنیم سش اذیت هم نیوبیم حالا انشالله بعدا یه لباسی اتوماتیک میستونیم ده همون بالا کارش شکنیم ده هی لازم نیست بندومنو بریم بالا یه همسی لباس هست بریم بخورسیم یعنی ساعت 10 بود